هفته صبح است در ایران. بیننده خبر بامدادی 17 اردیبهشت ماه هستید. من سمیرا قرایی هستم. نگاهی به مهمترین عناوین خبری. سرکوب تجمع اعتراض به گرانی در خوزستان. نیروهای امنیتی گاز اشکاور به منازل مردم شلیک کردند. در پی فراخوان اعتراض علیه گرانی در خوزستان، اینترنت تلفن‌های همراه قطع یا ضعیف شد. افشای نحوه انتصاب قالیباف بر ریاست مجلس. مهدی طائب میگوید قالیباف ریاستش را مرهون دستور کتبی رهبری است. وزارت خارجه آمریکا در پاسخ به ایران اینترنشنال قصد جمهوری اسلامی برای اعدام احمد رضا جلالی را محکوم میکنیم. و اعتراض 11 سازمان حقوق بشری به سفر گزارشگر ویژه تحریم سازمان ملل متحد به ایران. به جمهوری اسلامی اجازه انحراف توجهات از نقض حقوق بشر را ندهید. در پی فراخوان برگزاری اعتراضات علیه گرانی در برخی شهرهای استان خوزستان، اینترنت تلفن‌های همراه قطع یا به شدت ضعیف شدند. شهرهای اهواز، سوسنگرد، حمیدیه و شادگان شاهد اختلال اینترنت موبایل بودند. یک منبع آگاه به ایران اینترنشنال ضمن اعلام حضور پرشمار نیروهای امنیتی در منطقه ابوذر سوسنگرد از منع آمد و رفت در این محدوده از شهر خبر داد. این در حالی است که صدای تیراندازی‌های نیز در این منطقه شنیده شده است. بر اساس گزارش‌های رسیده به ایران اینترنشنال، نیروهای امنیتی با هجوم به منازل برخی از فعالان در سوسنگرد تهدید کردند. در صورت مشارکت در اعتراضات علیه گرانی کشته می‌شوند. آنها همچنین با هدف به وحشت انداختن مردم معترض در این شهر، گاز اشکاور به حیات برخی منازل پرتاب کردند. اعتراضات در خوزستان در حالی است که افزایش قیمت آرد، نان، ماکارونی و روغن در هفته گذشته باعث نگرانی‌های در بین مردم شده. کمیاب و گران شدن روغن خوراکی آخرین مورد در زنجیره‌ای از جهش‌های ناگهانی قیمت کالاهای اساسی در یک هفته اخیر بوده. هفته‌ای که با گرانی و کمبود ماکارونی آغاز و با خبر حذف یارانه آرد و سهمیه بندی نان ادامه یافت. همکارم محمد غلام ابوالفضل از گزارش می‌دهد. خب اینجا یک فروشگاه زنجیره‌ایه. ملاحظه می‌کنید قفسه روغن به طور کمیاب شدن روغن خوراکی و گران شدن آن آخرین خبر گرانی‌های سلسله‌وار کالاهای اساسی در هفته گذشته بود. هفته‌ای که با خبر چند برابر شدن قیمت ماکارونی آغاز شد و با خبر حذف یارانه آرد و گران شدن 10 برابری نانهای فانتزی و سایر محصولات آرد بر ادامه پیدا کرد. در روزهای پایانی این هفته اما مدیران اقتصادی دولت خبر از سهمیه‌ای شدن نان و فروش نان با ارائه کد ملی را به مردم دادند. حالا رسانه‌های نزدیک به دولت پس از انتشار خبر کمیاب شدن و گرانی روغن باز هم تلاش به انکار آن کردند. برخی رسانه‌ها عامل گرانی و کم بودن روغن در بازار را بحرانی جهانی و در پی جنگ اوکراین برشمردند و برخی دیگر بالکل این خبر را انکار کرده و آن را شایعه عنوان کردند. قیمتایی که الان دیدم تقریبا پایین‌تر از قیمتایی بود که تو شایعات بود. برخی تصاویر ارسالی از سوی شهروندان نشان می‌دهد قیمت روغن افزایش چشمگیری داشته. آقای رئیسی، قیمت یک روغن 2 لیتری 169 هزار تومان. در میان تلاش رسانه‌های حکومتی برای انکار گرانی‌های اخیر، ذکر یک عامل دیگر هم مشترک بود. قاچاق که از سوی این رسانه‌ها یکی از عوامل اصلی کاستی و آشفتگی بازار کالاهای اساسی عنوان می‌شود. محمد حسن ابو ترابی فرد، خطیب نماز جمعه تهران، اما تقصیر گرانی‌های اخیر را سیاست‌های غلط دهه‌های گذشته عنوان کرد. رنج‌های اقتصادی امروز نتیجه ناگریز و قطعی سیاست‌های اقتصادی در دهه‌های گذشته است. حالا دولتی که با شعار دولت مستضعفین روی کار آمده، در برابر گرانی و کمیاب شدن دومینووار کالاهای اساسی سفره مردم، تنها تدبیری که دارد یا انکار است و یا تهدید معترضین به سرکوب.
محمد غلام ابوالفضل، واشنگتن دی سی. مهدی عربشاهی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن همراه ماست. آقای عربشاهی خیلی خوش آمدید. پیرو یک هفته ای که شاهد افزایش های نجومی قیمت مواد اساسی، کالاهای اساسی خوراکی بودیم، اعتراضاتی در خوزستان شکل گرفت، اعتراضات رو سرکوب کردن. برخورد حکومت رو با این معترضان شما چطور دیدید؟ بله، ببینید، اگر به خاطر بیارید در واقع سال گذشته یکی از کانونهای اصلی اعتراضات خوزستان بود، یعنی در تابستان 1400 ما شاهد این بودیم که به دلایل مختلف از جمله اقتصادی، از جمله بحث محیط زیست، خشکسالی و بیابی، مردم خوزستان در شهرهای مختلف اولین قدم‌های اعتراضی رو در اون سال برداشتن، به صورت گسترده و سرکوب شدیدی هم انجام گرفت. به هر حال این نگرانی رو حکومت داره که امسال همین اتفاق مجدداً از خوزستان شروع بشه. اعتراضات صنفی بوده امسال از طرف معلم و از طرف کارگر و حتی از طرف دانشجویان، ولی اعتراضات گسترده شهروندان که ممکنه که به دلایل اقتصادی به ویژه رخ بده، شاید شروعش از خوزستان باشه. از همین ابتدا هم دارن سعی میکنن که پیشگیری بکنن، یعنی به یه نوعی اصلا اجازه ندن شکل بگیره اعتراض، قبل از اون در واقع با ارعابی که میکنن، با قطع سیستم‌های تلفن، سیستم‌های اینترنت، اجازه ارتباط مردم با هم دیگر ندن و به یک شکلی در نطفه خفه بکنن، چون میدونن اگر در اونجا شروع بشه منحصر به اونجا نخواهد بود و احتمالاً به نقاط دیگه کشور هم وصل خواهد شد و گسترش پیدا می‌کنه. آقای عربشاهی، سوال بعدم دقیقاً همین نکته است که اشاره می‌کنید. آیا بعد منتظر آغاز یک مجموعه اعتراض در شهرهای مختلف ایران باشیم؟ به واقعیت این هستش که ما در این سالها مدام شرایط مردم ایران بدتر شده، نارضایتی ها افزایش پیدا کرده، یعنی الان دیگه اگه در اون هرم معروف نیازهای مازلو نگاه بکنیم، رسیده به اون سطح پایین مردم دغدغه‌شون دغدغه نانه دیگه، دغدغه آزادی، دغدغه امنیت، دغدغه کرامت انسانی، اینها رفته کنار، رسیده به اون هستی که در واقع مردم بحثشون بحث نان هست، بحث معیشت هست، بحران معیشتی که کشور رو گرفته، و طبیعی هستش که این مردمی که در چنین شرایطی هستن با این سطح از نارضایتی گسترده و اینکه هیچ چشم‌اندازی وجود نداره، حداقل مردم بگن که الان شرایط بد است ولی امید هست که شاید مثلا به رو به بهبودی بره، هیچ چشم‌انداز امید بخشی هم که وجود نداره. به نظر من شرایط امسال از جهاتی شباهت‌های زیادی به سال 98 داره. سال 98 اعتراضات در واقع به شکل انفجاری با اون افزایش قیمت بنزین صورت گرفت. خیلی احتمال داره که امسال همین بالا رفتن قیمت نان و کالاهای معیشتی به یه نوعی تبدیل به یک بحرانی بشه که تبدیل به اعتراضات گسترده بشه، چون این نارضایتی با ناامیدی در جامعه به صورت گسترده مشاهده میشه. آقای عربشاهی، یک اتفاق بی سابقه که افتاد در دو روز گذشته، هشداری بود که سازمان بسیج دانشجویی به ابراهیم رئیسی داد درباره اینکه اعتراضات اجتماعی بخواد شکل بگیره در پی این گرانی‌های نجومی. شما اون بیانیه رو چطور دیدید و هشداری که بسیج داد به رئیس جمهوری رو؟ واقعیت این هستش که ما شاید برای اولین بار، حداقل بعد از اون دوره‌ای که اصلاحات شروع شد از سال 76، برای اولین بار تو شرایطی قرار گرفتیم که میشه گفت کاملاً نظام یک دست شده. یعنی تا قبل از این همیشه یک شکلی از دوگانگی اصلاح طلب، اصولگرا، چپ راست وجود داشته و خیلی وقتا اون جناحی که در واقع در حکومت بوده مشکلات رو به جریان‌های بیرونی منتسب می‌کرده و سعی می‌کرده که از خودش در واقع سلب مسئولیت بکنه. الان تو این شرایط قرار گرفتیم، آقای رئیسی، آقای قالیباف، بسیج دانشجویی، این جریان‌های دانشجویی که اصولگرا که وجود دارن، اینها همه در واقع در از یک طیف سیاسی میان و به نظر من اینا نشانه هایی هستش از اینکه بالاخره تو این شرایط این مقصر چه کسی هست. تا قبل از این اگر میتونستن مقصر رو جناح‌های دیگر یا گروه‌های دیگه معرفی بکنن، الان تو شرایطی قرار گرفتن که یا باید مشکل رو حل بکنن یا باید بالاخره انگشت اتهام به طرف همدیگه بگیرن. من فکر می‌کنم در آینده بیشتر شاهد اینها خواهیم بود. حتی در دیدار با آقای خامنه‌ای هم ما دیدیم بعضن نمایندگان از گروه‌های دانشجویی اصولگرا حرف‌های خیلی منتقدانه‌ای زدن. فکر می‌کنم این ادامه پیدا خواهد کرد و در نهایت در داخل خود اون جریان اصولگرایان ممکن استش که اختلافات و در واقع شکاف خیلی بزرگی رو ما شاهد باشیم که شروعش رو میشه از الان دید. بله، خیلی متشکرم از شما مهدی عربشاهی.
هر روز لایه‌های بیشتری از ابعاد سفر خانواده قالیباف به ترکیه روشن می‌شود. این سفر حالا با افشای یک فایل صوتی از رئیس قرارگاه عمار که به دست ایران اینترنشنال رسیده، ابعاد گسترده‌تری یافته. سفر رئیس مجلس و خانواده‌اش چگونه با اهداف سپاه قدس در سوریه پیوند خورده؟ علی خامنه‌ای در میان چه نقشی دارد؟ مهدی طایب رئیس قرارگاه عمار و برادر رئیس سازمان اطلاعات سپاه از پشت پرده سیسمونی گیت میگوید. یقین دارم، من با شناخت شخصی که قالیباف دارم، یقین دارم قالیباف اهل این که زنش بچهش برن جای سیسمونی بخرن نیست. نه چی شما فقط افتنشون مستند دوشنبه هفته آینده صادق مسئولی اومد 3 ساعت علیه قالیباف حرف زد. آقا مسئولی گفته بود حرفای اون آقای آقا تهرانی کی به قالیباف پیکه دیده؟ گفت شما اشرافی هستی. گفت با چی زندگی میکردی؟ گفت با حقوق سپاه. ولی من حقوق هیئت علمی دانشگاه امام حسین رو میگیرم. من سر کلاس نمیرفتم ولی حقوق پایه رو میدادم، زندگیم نمیچرخید. جمعه ها که شهرداری نمیرفتم، میرفتم خلبانی، یه پول هم خلبانی به دست میابردم زندگی رو میشه. اصلا اینا چرا از سوریه رفتن ترکیه؟ سفر از سوریه به ترکیه. استاد ترددهایی که به اسلام بردشون من بابت چه کاری؟ یه پاسدار سردار به اسلام بود چی کار داره؟ شخص آقایی کی رفته؟ حداقل چند بار با خود بنده میدونم رفت چه برگرد میدونم. یعنی در حقیقت شما همکاری ایشون با حاج قاسم رو میدونستید؟ بله. یعنی این بوده دلیلش؟ یعنی کاری با خانواده میره؟ آره با خانواده. با این خدا نخه گفت آخر سر گفتم اب نداره. یک نامه برداشتم برای آقا نوشتم. شما؟ نه زاکانی گفت. آزاکانی یه نامه برای آقا نوشتم، گفتم آقا من میخوام رو حجت شرعی عمل کنم، من راجع به قالیباف مخالف ریاستم، به این دلیل به این دلیل به این دلیل نقل شده که شما نظرتون است که این رئیس بشه و من واسطه ها رو قبول ندارم. من شما گفتید یا گفت آقا زیل اون نوشت که صلاح در ریاست ایشان است. همکارم مراد ویسی همراه من در استودیوس، بیشتر بپردازیم به این فایل صوتی. مراد، چه نکاتی در رابطه با قالیباف این فایل به ما میگه؟ اصل فایل اینه که مهدی طایب که برادر حسین طایب رئیس اطلاعات سپاه است، جلوی در جوانای حزب الله نشسته داره توجیه میکنه قضیه قالیبافو، ولی پر تناقضه. اولش میگه که قالیباف حقوق نمیگرفته از شهرداری. تو خبرگزاری ایسنا سندش از قالیباف مصاحبه کرده، گفته من 7,400,000 تومان حقوق میگیرم از شهرداری. این اولین دروغش. دومیش اینه که میگه که قالیباف از سوریه خانواده‌اش با هاپما رفتن ترکیه، اصلا پروازی از سوریه به ترکیه وجود نداره، سال هاست با هم اونا قطع رابطه دارن، همچین پروازی در کار نیست. از اون طرف هر موقع تحت فشار سوال ازش میکنن، هی پناه میبره قالیباف رو میذاره پشت قاسم سلیمانی، چون فکر میکنه بین جوان حزب الله یا خب بگه این رفیق قاسم سلیمانی بود و برای قاسم سلیمانی کار میکرده، فسادهاش کاری بهش ندارن. میگه میرفته ترکیه قاسم سلیمانی رو باش کار داشته. از اون طرف این در تناقض با اون موضوعه که میگه حقوق نمیگرفته و با قاسم سلیمانی، که همین فایل صوتی فرماندهی سپاه معلوم شد، پخش شد. خود فرماندهی سپاه، معاون اقتصادی سپاه میگه قالیباف میخواست 8000 میلیارد تومان رو قلم روش بکشه، به ما بگه آقا یه جای خورده شده شما ندیده بگیری. سراسر فایلش پر تناقضه. از اون طرف به نظر میاد ولی نظام تصمیمش رو گرفته از قالیباف حمایت بکنه، حالا مهدی طایب هم فرستاده که توجیهش بکنه. مراد میگه که نظام تصمیمش رو گرفته. در رابطه با آقای قالیباف نکته دیگری که در این فایل صوتی هست اینه که ریاستش بر مجلس با حکم رهبری بوده. فکر میکنی حمایتی که علی خامنه ای از قالیباف میکنه به چه دلیله؟ 3 دلیل مشخص داره. دلیل اولش اینه که برای آقای خامنه‌ای وفاداری در سرکوب مهمه، اینی که مقامات نظام وفادار باشن و مردم معترض سرکوب کنن. قالیباف بارها گفته من در سرکوب بودم، پشت موتور نشستم، خودم هم تو خیابون رفتم سرکوب کردم. از فرمانده ارشد سپاس، سپاه رکن سرکوبه. قالیباف فرمانده نیرو انتظامی، فرمانده یگان ویژه‌اش بوده دیگه، همه نیرو انتظامی زیر نظرش بوده. پس مقامات از جمله آقای خامنه‌ای
به مسئولین میگن شما وفادار باشید ولی میتونید فاسد باشید. پرونده های پنجگانه علی قالیباف وجود داره، هیچ کدوم رسیدگی نداره. پس یه دلیلش اینه که از نظر مقامات جمهوری اسلامی وفاداری مهمه. دلیل دوم اینه که قالیباف اولین کسیه که در دهه 60 برای خامنه‌ای لفظ حضرت آقا رو استفاده کرد، همشهریش و اینا. دلیل سوم و مهمتر، آقای خامنه‌ای میگه برفرض که قالیباف هم فاسد بود، من اگر به فشار مردم قالیباف رو وردارم، خب فردا میگن رئیسی رو وردار، اژه‌ای رو وردار و به خودم میرسن. من نباید کاری کنم که مردم پر رو بشن ولو این که قالیباف هم فاسد شه. این نشون میده فساد در جمهوری اسلامی سیستماتیکه، بحث قالیباف و یک کسی دیگه نیست. یه هرمی از بالا که آقای خامنه‌ای رو شونه های این آدم های فاسد و سرکوبگر وایستاده. خب اگه بخواد اینا رو از زیر خودش بکشه که آقای خامنه‌ای میفته به زمین. بله، خیلی متشکرم از شما همکارم مراد ویسی، در استودیو من رو همراهی کردید. وزارت خارجه آمریکا در پیامی اختصاصی به ایران اینترنشنال از آنچه که بازداشت خودسرانه احمد رضا جلالی در ایران خواند ابراز نگرانی کرد. در بخشی از این پیام آمده است جمهوری اسلامی سابقه طولانی در زندانی کردن ناعادلانه اتباع خارجی برای استفاده به عنوان اهرم سیاسی دارد. همزمان با پایان دادگاه حمید نوری در سوئد، خبرگزاری ها از اجرای زود هنگام حکم اعدام احمد رضا جلالی زندانی ایرانی سوئدی خبر دادند. از سوی دیگر فرهاد میثمی در اعتراض به احتمال اعدام احمد رضا جلالی اعتصاب قضا کرده است. این زندانی سیاسی با ارسال نامه ای اعلام کرد تا زمانی که حکم اعدام این پژوهشگر دو تابعیتی لغو نشود به اعتصاب قضای خود ادامه خواهد داد. فرهاد میثمی از مرداد سال 97 بدون دریافت مرخصی در زندان رجای شهر محبوس است. این فعال مدنی به جرم مخالفت با حجاب اجباری به 5 سال زندان محکوم شده است. آخرین جلسه دادگاه حمید نوری در استکهلم به اتهام دست داشتن در اعدام‌های تابستان 67 همزمان بود با اعلام زمان اجرای حکم اعدام احمد رضا جلالی زندانی دو تابعیتی ایرانی سوئدی در تهران. کمی بعدتر یک گردشگر سوئدی در هنگام خروج از ایران بازداشت شد. این در حالی است که پیش از آن وزارت خارجه سوئد به شهروندانش برای سفر به ایران هشداری جدی داده بود، هشداری که در فاصله کوتاه به واقعیت بدل شد. شورای جولانی پشتیبانی دستگاه قضایی سوئد برای بازداشت و محاکمه حمید نوری به رویدادی تاریخی تبدیل شد. رویدادی تاریخی برای دادخواهان پرونده اعدام هزاران زندانی سیاسی در تابستان سال 67 در ایران. اما این محاکمه برای حکومت ایران شهروندان سوئدی را به ابزاری برای فشار و ادامه سیاست گروگانگیری تبدیل کرده. همزمان با پایان این محاکمه در استکهلم، روزنامه سوئدی آفتون بلادت از بازداشت یک گردشگر سوئدی در ایران خبر داد. مرد 30 چند ساله که وزارت خارجه سوئد هم بازداشت او را تایید کرده اما نامش ذکر نشده. درست در آخرین روز دادگاه حمید نوری، رسانه‌های ایران از احتمال قریب الوقوع اعدام احمد رضا جلالی خبر دادند. آن لینده وزیر خارجه سوئد در تماس تلفنی با حسین امیرعبداللهیان نگرانی شدید خود را از این خبر به اطلاع مقامات ایرانی رسانده. او همزمان در توییتی نوشته: امروز خبر به شدت نگران کننده از احتمال اجرای حکم اعدام آقای جلالی که تابعیت سوئد را نیز دارد منتشر شد. ما در سوئد و اتحادیه اروپا حکم اعدام را محکوم کرده و خواستار آزادی آقای جلالی هستیم. و این خواسته را مرتباً به مقامات ایران گفتیم. با ایران در تماس هستیم. در این میان هم وزارت خارجه آمریکا تأکید کرده که واشنگتن در صدد است تا با هماهنگی با کشورهای دیگر به راه حلی جامع درباره مسئله دستگیری شهروندان کشورهای دیگر در ایران دست پیدا کند. برای آزادی همه امریکایی‌ها تلاش می‌کنیم. کسانی که در ایران یا کشور دیگر گروگان گرفته شدند. پاسخ وزارت خارجه آمریکا به نگرانی این خانواده‌ها بود که در مقابل کاخ سفید تجمع کردند. از جمله خانواده عماد شرقی، دو تابعیتی ایرانی آمریکایی که در ایران زندانی است. در کنار خانواده های دیگر از رئیس جمهور آمریکا میخوان عزیزانشان را به خانه برگردانند.
خانواده های این زندانیان نگران جان عزیزان در بندشان و رهایی آنها و بازگشتشان به خانه هستند. تمام مدت به ما این تصور رو داده بودند که پدر من مراد تاهباز هم جز معامله است و همراه دو زندانی دیگه آزاد میشه و میاد بریتانیا به خانهش. ولی هنوز تو ایرانه و زندانی. دولتش رو رها کرده. نه جوابی داریم و نه آینده رو میدونیم. این خانواده ها میگویند تجربه نشان داده زندانی کردن شهروندان دو تابعیتی برای استفاده از آنها به عنوان اهرم فشار حکومت ایران است. اهرم فشاری برای معامله یا برای مقابله به مثل. شهره جولانی، لندن. 11 سازمان حقوق بشری به سفر گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد به ایران که قرار است با هدف بررسی پیامد تحریم‌ها انجام شود اعتراض کردند. بهره برداری جمهوری اسلامی از چنین سفری برای انحراف توجهات از سوابق نقض حقوق بشرش دلیل این اعتراض اعلام شده است. این سازمان‌ها در بیانیه مشترک با بیان اینکه کمبودهای فعلی در ایران با تحریم‌ها شروع نشدند، سوء استفاده ده جمهوری اسلامی را تنها علت موافقتش با این سفر عنوان کردند. بهنام دارایی‌زاده، حقوقدان و روزنامه‌نگار از تورنتو همراه ماست. آقای دارایی‌زاده، خیلی خوش آمدید. این گزارشگر سازمان ملل خانم آلنا دوهان مشخصاً روی تأثیر منفی تحریم‌های یک جانبه بر شکوفایی حقوق بشر کار می‌کنه. این عنوانیه که سازمان ملل متحد بهش داده. اساساً در مورد ایران آیا تحریم‌هاست که جلوی شکوفایی حقوق بشر رو گرفته یا اینکه نقض حقوق بشر در ابتدای هم سبب شده که ایران به انزوا کشیده بشه؟ بله، اجازه بدید، اگر اجازه بدید این پرسش شما رو من با ارجاع به یک واقعیت بیرونی پاسخ بدم. ببینید، واقعیت اینه که در طول این سالهای اخیر دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی، مشخصا در دوران دستگاه وزارت خارجه ظریف و همراه فعالین پروپاگاندا در خارج از کشور، تلاش زیادی کردن که هر گونه محدودیت و تحریم در ایران به معنی تحریم‌های اقتصادی معنا بده. بنابراین حالا که فرصتی ایجاد شده تا بتونن نمایشی داشته باشن و در چارچوب این پروپاگاندا کار کنن، طبیعی است که از این فرصت استفاده میکنن. مسئله اساسی بر سر این هستش که 17 سال هستش که تمام گزارشگران ویژه و موضوعی حقوق بشر در ایران اجازه ورود به ایران نداشتند. چه از زمان احمد شهید بگیرید تا خانم جهانگیر و بعد هم الان که جاوید رحمان هستش. 17 سالی که نه فقط گزارشگران ویژه، گزارشگران موضوعی هم اجازه حضور نداشتند. شما در گزارشگران موضوعی مشخصا گزارشگران اعدام‌های خودسرانه و پدیده ناپدیدسازی اجباری، اینا هیچکدوم اجازه حضور نداشتند و حالا اومدن به یک گزارشگری که کارنامه خیلی قابل دفاعی هم نداره، مشخصا در قطر، ونزوئلا و البته سوریه و حدی که رژیم بشار الاسد ازش قدردانی کرده، اجازه حضور دادن. مسلما به نظر میرسه که در چارچوب همون تبلیغات و پروپاگاندای حاکمیت سر میکنن بهره برداری بکنن و مسئله نقض سیستماتیک و نظاممند حقوق بشر ایران رو تقلیل بدن به تحریم ها و اقتصادی مشخصا از جانب غرب و ایالات متحده. آقای دارایی‌زاده، فکر میکنید که اعتراضایی که این 11 سازمان حقوق بشری انجام دادن تأثیری بگذاره بر این سفر؟ ببینید، سال 2002 سال پیش 2020 بودش که ایشون رفتش به ونزوئلا دورای کوتاهی. همون موقع نه 10 تا 11 تا، بیش از 60 سازمان حقوق بشری غیر دولتی ونزوئلایی از ایشون خواستن، نامه سرگشاده نوشتن که شما وضعیت رو با پیش از اعمال تحریم ها، همین چیزی که طبق سازمان های حقوق بشری ایرانی هم خواستن، بررسی بکنید و سعی کنید یک دید جامع‌تر و دامنه زمانی گسترده‌تر رو پوشش بدید در گزارش کردشون. ایشون حالا وارد جزئیاتش نمیشن. درباره سوریه هم به همین ترتیب عملکردشون، ایشون رفتن به سوریه در اندازه‌ای بودش که رژیم بشار الاسد ازشون حمایت کرد. حالا برمیگردم به پرسش شما، اینکه دامنه نفوذ سازمان‌ها یا NGO‌های حقوق بشری تا چه اندازه بر روی سازوکارهای سازمان ملل، مشخصا شورای حقوق بشر سازمان ملل یا کمیساریای عالی حقوق بشر تاثیر می‌ذاره؟ بی‌تاثیر نیستش، اما نباید فکر کنیم که در نهایت اینها سازمان‌های بین‌دولتی هستند و در چارچوب خاصا و منافع دولت‌ها هستند که کار می‌کنن. به نظر نمی‌رسه بی‌تاثیر نیست، ولی واقعیتش اینه که معنادار هم نیستش. آقای دارایی‌زاده، فکر میکنید که این سفر چطور برنامه‌ریزی شده؟ سوالم این است که آیا جمهوری اسلامی خواستار انجام این سفر شده؟ چه سازوکاری داشته؟
ببینید تمامی گزارشگران حقوق بشر چه موضوعی چه بین‌المللی، این در واقع یک سازوکار جدیدی است، جدید که میگم تقریبا دو دهه هستش، قبلش نبوده در چارچوب کمیسیون حقوق بشر. در واقع اینها کارشناسان مستقلی قلمداد میشن که زمان ماموریتشون مشخصه، معمولا 3 ساله هستش و بعد تمدید میشه یا در واقع برکنار میشن. اینها کارشناسان مستقلی هستن که انتخاب میشن در چارچوب با همکاری شورای حقوق بشر سازمان ملل و همینطور کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل. در این چارچوب انتخاب میشن، اما البته که رایزنی دولت‌ها موثر هستش و دولت‌ها در این که بخوان با همکاری دولت‌ها هستش و اینا مقام مشورتی دارن، قرار برن در اون کشورها مشورت بدن و نظر کارشناسی خودشون رو مطرح بکنن. مسلماً ملاحظات سیاسی تاثیرگذار هستش و رایزنی و لابی‌های دولت‌های مثل ایران و حالا چین، روسیه و کشورهای از این دست که کارنامه قابل دفاع حقوق بشر ندارن در چارچوب شورای حقوق بشر بی تاثیر نیست. واقعیتش اینه که حرف اولو میزنه. بله، خیلی متشکرم از شما بهنام دارایی‌زاده. بیننده و شنونده تلویزیون ایران اینترنشنال هستید. مروری بر مهمترین عناوین خبری. در پی فراخوان اعتراض علیه گرانی در خوزستان، اینترنت تلفن‌های همراه قطع یا ضعیف شد و نیروهای امنیتی برای سرکوب تجمع اعتراض به گرانی گاز اشک‌آور به منازل مردم شلیک کردند. مهدی طائب میگوید قالیباف ریاستش بر مجلس شورای اسلامی را مرهون دستور کتبی رهبری است. وزارت خارجه آمریکا در پاسخ به ایران اینترنشنال گفت قصد جمهوری اسلامی برای اعدام احمد رضا جلالی را محکوم می‌کند. 11 سازمان حقوق بشری به سفر گزارشگر ویژه تحریم سازمان ملل متحد به ایران اعتراض کردند. وزیر آموزش و پرورش با تهدید معلمان معترض تاکید کرد که هیئت تخلفات اداری این وزارتخانه میتواند مشارکت کنندگان در تجمعات به گفته او غیرقانونی را از کار اخراج کند. تهدیدهای یوسف نوری علیه معلمان معترض در حالی است که 17 تن از این معلمان همچنان در شهرهای مختلف ایران در بازداشتند. دست کم 4 معلم زندانی هم در اعتراض به سرکوب و بازداشت‌ها در اعتصاب قضا هستند. اسماعیل عبدی معلم معترض زندانی از زندان مرکزی کرج به زندان فردیس کرج معروف به کچویی منتقل شد. عبدی از 11 اردیبهشت ماه تا کنون در اعتراض به افزایش فشارهای امنیتی و بازداشت معلمان در اعتصاب قضا بوده است. به گفته فعالان حقوق بشر، وضعیت رفاهی و بهداشتی زندان کچویی شرایطی نامناسب دارد. اسماعیل عبدی با اتهامات امنیتی به 10 سال حبس محکوم شد. ولادیمیر زلنسکی میگوید تا زمان بازگشت ارتش روسیه به مواضع پیش از حمله اش به اوکراین گفتگوی صلحی انجام نخواهد شد. زلنسکی در این حال حفظ تمامیت ارضی و بازگشت مردم اوکراین به خانه هایشان را اولویت خود خوانده. از سوی دیگر دیمیتری پسکوف سخنگوی کرملین با اظهار نظری درباره لهستان زبان این کشور را تهدیدآمیز و ورشو را تهدیدی برای مسکو نامیده. جو بایدن در بیانیه اعلام کرد که یک بسته حمایتی تازه شامل تجهیزات توپخانه‌ای و پدافندی بیشتر به اوکراین تحویل خواهد داد. خبرگزاری رویترز بودجه این بسته حمایتی را 150 میلیون دلار اعلام کرده. بایدن در این حال از کنگره این کشور خواسته است که به تصمیم گیری درباره کمک 33 میلیارد دلاری به اوکراین سرعت ببخشد. در حالی که روسیه خود را برای جشن 9 ماه می یا همان 20 اردیبهشت ماه روز پیروزی اتحاد جماهیر شوروی بر آلمان نازی در جنگ جهانی دوم آماده می‌کند، سخنگوی کرملین اعلام می‌کند که این جشن در ماریوپول برگزار نخواهد شد، شهری که به اشغال نیروهای روسی درآمده و تعدادی از نظامیان و غیر نظامیان اوکراینی در کارخانه فولاد آن پناه گرفتند. جزئیات بیشتر از هومن میرقاسمی. اتحادیه اروپا در پی تشدید تحریم‌ها علیه روسیه. در پاسخ به تجاوز نظامی روسیه به اوکراین، این اتحادیه حالا می‌خواهد تا پایان سال میلادی جاری واردات نفت از روسیه را متوقف کند.
ما نمیتونیم به ارسال مبالغ هنگفت پول به کشوری که جنگی غیر قابل توجیه با همسایگان ما راه انداخته ادامه بدیم. صادرات نفت و همچنین محصولات مبتنی بر نفت مانند گازوئیل و نفت گرمایشی یکی از منابع اصلی درآمد کرملینه و دقیقاً همین منبع درآمدیه که میخواییم طی چند ماه آینده خشک بشه تا دیگه امکان ادامه تأمین مالی جنگ توسط پوتین وجود نداشته باشه. این کار اما به این راحتی ها امکان پذیر نیست. موافقت تمام 27 دولت عضو نیاز است، در حالی که تمام آنها راضی به نظر نمی رسند. اتحادیه اروپا برای حدود 26% نیاز نفتی خود به روسیه متکی است. اسلوواکی بیش از 90% نفت خود را از روسیه تأمین می کند و 65% نفت مجارستان نیز از روسیه تأمین می شود. به همین خاطر مجارستان هشدار داده که نمی تواند بسته جدید تحریم های اتحادیه اروپا را بپذیرد. نخست وزیر مجارستان گفته این تحریم ها به منزله بمب اتمی برای اقتصاد کشورش است و تهدید کرده ششمین بسته تحریم های این اتحادیه علیه مسکو را نخواهد پذیرفت. ما علاقمند به همکاری و گفتگو با اتحادیه اروپا هستیم، اما این تنها در صورتی امکان پذیر است که آنها منافع ما را در نظر بگیرند. این قابل قبول نیست که آنها ما را نادیده بگیرند و پیشنهاداتی ارائه دهند که مخالف منافع مجارستان است و برعکس پیشنهادات قبلی. من نمیتوانم کار دیگری انجام دهم جز اینکه طرح آنها را برگردانم تا دوباره رویشان کار شود. جنگ در اوکراین و اختلاف نظر بر سر اعمال تحریم‌های نفتی بر روسیه در حالی ادامه دارد که ماریوپول سقوط کرده و تلاش برای تخلیه تعداد قابل توجهی از غیر نظامیانی که در کارخانه فولاد آزوفستال در این شهر پناه گرفتند ادامه دارد. کارخانه‌ای که نیروهای روسیه آن را به شدت بمباران کردند. تنها چند روز مانده به 9 ماه مه، روز پیروزی اتحاد جماهیر شوروی بر آلمان نازی در جنگ جهانی دوم، روسیه تلاش می‌کند تمام استان‌های لوهانسک و دونتسک را تصرف کند. هر سال مسکو به مناسبت این روز یک رژه نظامی برگزار می‌کند و امسال بیش از پیش پوتین نیاز دارد تا یک موفقیت ملموس در جنگ اوکراین به مردم روسیه ارائه دهد. هومن میرقاسمی، لندن. گروه‌های مدافع حقوق زنان در آمریکا از مردم خواستند تا در اعتراض به احتمال لغو قوانین فدرال مربوط به آزادی سخت جنین دست به تظاهرات بزنند. آرش علایی به مقابل ساختمان دادگاه عالی آمریکا رفته تا در این باره گزارش بده. ساختمان دیوان عالی آمریکا پشت حصارهای فولادی. داستان از اونجا شروع میشه که چهارشنبه هفته قبل یک نامه‌ای که قضات دیوان عالی آمریکا نوشته بودن در مورد احتمال لغو قانون مربوط به سخت جنین، جنجال بزرگی در آمریکا به پا کرد و باعث شد که کنشگران اجتماعی همونجور که میبینید شروع کنن به تظاهرات کردن در مقابل ساختمان دیوان عالی آمریکا و این تظاهرات ها بیشتر و بیشتر شد، تعداد آدم ها هم بیشتر و بیشتر شدن. اما روز جمعه اتفاق دیگری که افتاد این بود که یکی از کنشگران اجتماعی اسم و آدرس خونه بعضی از این قضات رو روی اینترنت گذاشت، از مردم خواست جلوی خونه این قضات برند و اونجا اعتراض بکنند و این باعث شد که کنگره امریکا واکنش نشون بده. جمهوری خان واکنششون خشم‌آلود بود، حتی بعضی از دموکرات ها هم ابراز نگرانی کردند و طرحی رو به مجلس آمریکا ارائه کردن که بر اساس اون حفاظت از قضات دیوان عالی آمریکا به صورت 24 ساعته توسط پلیس مخفی انجام میشه. کارشناسا میگن با توجه به این که انتخابات میان دوره‌ای در آمریکا بسیار نزدیک است، حدوداً 6 ماه دیگه اتفاق میفته، دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان دارن از این مسئله قانون سخت جنین و احتمال لغو اون استفاده میکنن برای اینکه هر چقدر میتونن طرفداران خودشون رو تحریک کنن که در این انتخابات به پای صندوق‌های رأی بیان. آرش علایی، مقابل ساختمان دیوان عالی آمریکا.
درختان را ریه های زمین می نامند. با این حال سالانه میلیاردها درخت تنها برای تولید سوخت بریده می شوند. اما یک شرکت در کنیا با استفاده از فضولات انسانی سوخت جایگزین چوب تولید می کند. مهسا مرتضوی گزارش می دهد. این کامیون حاوی فضولات انسانی است، اما نه برای تصفیه آب، بلکه برای تولید سوخت پایدار. شرکت سانویشن در نایروبی کنیا با استفاده از فضولات انسانی زغال تهیه می کند. زغالی که هر تن آن 33 درخت بالغ را از قطع شدن نجات می دهد. یادمان باشد یک چیز دور ریختنی که تا به حال فقط زباله محسوب می شد را استفاده می کنیم که قبلا شاید مدیریت درستی روی آن نمی شد. شاید سوال خیلی ها این باشد که چطور می شود با زغالی که بوی بدی دارد کنار آمد. اما این زغال ها هیچ بوی ناخوشایندی ندارند، چون قبل از تبدیل شدن به بریکت به خوبی فراوری می شوند. ضمن اینکه این زغال ها به محیط زیست هم آسیب کمتری وارد می کنند و هم ارزان تر هستند. اگر خوب تولید بشه بهینه می سوزه و گازهای گلخانه‌ای کمتری مثل کربن تولید می‌کنه. این برای سلامتی خیلی مهمه و همچنین از نظر محیط زیستی در مقایسه با چوب و زغال خیلی کم ضررتره. مشتری اصلی این بریکت ها کارخانه ها هستند، مثل باغ گل لارمونا که برای پخت و پز روزانه برای کارمندانش از بریکت استفاده می کند. مری که مدیر این باغ گل است می گوید بریکت از زغال معمولی حرارت بهتری تولید می کند و از وقتی بریکت استفاده می کنند هم هزینه زغالشان پایین آمده، هم استهلاک ظروف پخت و پز. همچنین سودی دیگرش این است که بریکت تاثیرات مخربی دود بر سلامتی کارمندان ما را کم کرده، یعنی مثل دود سوزاندن چوب و زغال ضرر برای سلامتی آنها ندارد. حالا این کارخانه تولید بریکت که با هدف اشتغال زایی و برداشتن گامی در راستای تولید انرژی پایدار تأسیس شد، با تقاضای بیشتر از ظرفیت تولیدش مواجه شده. درخواستی که نشان می‌دهد دنیا درک کرده زمان استفاده از منابع انرژی‌های ناپایدار به سر آمده. مهسا مرتضوی. اما بریم سری بزنیم به شهر رشت، جایی که مردم خیابان را از آن خودشون کردن و به چیزی گوش میکنند که شاید در تعریفات جمهوری اسلامی ایران ممنوع باشه. ترانه ای از حسن شمعی‌زاده. مردم در خیابان این ترانه را میشنوند و با هم میرقصند. Thank you.
از خیابان‌های رشت فاصله بگیریم، یک همراه بشیم با یک جوان چینی به نام تانگشی، رقصنده جوان با استعدادی که سعی داره با ترکیب رقص‌های سنتی چین و نمایش‌های تئاتری این هنر شرقی رو پویا و زنده نگه داره. او که رقصنده اصلی اپرای ملی چینه، تازگی‌ها با قدرت و انعطاف‌پذیری فراوانش بر صحنه تونسته نظر مخاطبان گسترده‌ای رو هم جلب بکنه. ممنونم که در خبر بامدادی شنبه 17 اردیبهشت ماه من رو در استودیو اینترنشنال از واشنگتن دی سی همراهی کردید. تا 20 دقیقه دیگه همکارم رکسانا خیرکار باز با شما خواهد بود از استودیو اینترنشنال در واشنگتن با یک بخش خبری تازه.